خب سلام به شما، خیلی خوش اومدید. امروز میخوایم با هم یه نگاهی بندازیم، یه کندوکاو عمیق‌تر شاید به منابعی که برامون فرستادید. سلام، بله، بخشایی از کتاب منشأ آدم آقای سید محمد حسینی. دقیقاً پیشگفتار و مقدماتش. و هدفمون اینه که ایده های اصلی و خب گاهی خیلی غیر منتظره ایشون رو بکشیم بیرون و یکم بررسی کنیم. نویسنده که جالب از دنیای نمایش و تلویزیون اومده سراغ اینجور مباحث، یعنی عرفان و علم و سیاست و این جنبش ریستارت. آره، و از همون اول ببینید چطور با کتاب و کتابخونی در میافته. میگه خوندن کتاب نشخوار افکار دیگران است. خیلی جمله تندیه. خیلی، و حتی میگه نویسندگان جزو احمق‌ترین انسان‌ها بودن. یعنی چرا همچین حرفی میزنه؟ استدلالش چیه؟ خب ببینید، به تغییر نظرات علمی اشاره میکنه. مثلا میگه یه زمانی فکر میکردن نور فقط موجیه، بعد گفتن ذره، یا جدول مندلیف که هی کاملتر شده. آها، یعنی میخواد بگه دانش مکتوب همیشه ناقصه و در حال تغییره، پس نمیشه بهش کامل تکیه کرد. دقیقاً. برای همین اون جمله کلیدی رو میگه که دغدغه فهمیدن مهمتر از فهمیدن است. یعنی خود تلاش و سوال مهمه، نه لزوماً رسیدن به یه جواب نهایی مکتوب. جالبه. و این نگاه رو انگار به سوالای بزرگتر هم تعمیم میده، نه؟ مثل اینکه ما از کجا اومدیم؟ بله. معتقده که هیچ کدوم از جوابای دم دستی، حالا چه علمی مثل تکامل، چه دینی مثل آدم و حوا، چه حتی جوابای آتئیست ها، هیچ کدوم بعد این همه سال نتونستن جواب کاملی باشن. پس راه حل چیه از نظرش؟ راه حلش به قول خودش اینه که قبل از این که دنبال پاسخ حقیقی بگردیم، باید سوال حقیقی رو پیدا کنیم. و اینجاست که اون ایده ریستارت میاد وسط. ریستارت یعنی بازنشانی؟ ریستارت کردن چی؟ یعنی باز تعریف کردن، بازنگری اساسی توی همه چی. از خدا و شیطان گرفته تا انسان و خوب و بد. میگه باید این مفاهیم رو از اول برای خودمون تعریف کنیم. خب این خیلی کار بزرگیه، یعنی زیر سوال بردن همه چی تقریبا. آره دیگه، و تو گفتگوهاش با ویراستار کتاب مانی مجد قشنگ اینو نشون میده. مثلا اون سوال که آیا هر کی کار خوب کنه میره بهشت؟ خب جوابش چیه؟ جوابش یه نه محکمه. میگه حتی اگه خیلی آدم خوبی باشی ولی ندونی خوب و بد واقعا یعنی چی، تعریفشو بلد نباشی، ممکنه بری جهنم. عجب. این دیگه واقعا خلاف اون چیزیه که معمولاً فکر میکنیم. کاملاً. یا مثلا میپرسه کی به خدا نزدیکتره، دینداره یا آتئیسته؟ خب قاعدتاً میگیم دینداره دیگه. ایشون میگه نه، لزوماً ممکنه هر دو به یه اندازه دور باشن. حتی شاید اونی که تازه ایمان آورده به خدا نزدیکتر باشه از اون دیندار قدیمی یا اون آتئیست ثابت قدم. عجب مقایسه هایی. قاتل و عابد رو هم که گفتید مقایسه کرده. بله، میگه فاصله هر دوشون از خدا میتونه یکی باشه. اینجاست که اون تمثیل شهروندی بهشت رو میاره. آها، شهروندی بهشت یعنی چی؟ میگه ورود به بهشت مثل رئیس جمهور شدن تو آمریکاست. شرطش چیه؟ باید متولد آمریکا باشی. دقیقاً. میگه شرط بهشت هم متولد بهشت بودنه، یعنی ذاتاً بهشتی بودنه، نه فقط انجام دادن یه سری کار خوب طبق لیست. پس صرفاً کار خوب کافی نیست، اون ذات و بستر مهمه. اون نقل قول از مسیح هم همینو میگه؟ آره، که زمین یا همون بستر از خود بذر مهمتره. همه اینا تهش برمیگرده به همون ریستارت که میگه باید پیش‌فرض‌هامون رو بریزیم دور و از نو بسازیم. خیلی جالبه. و این بازنگری فقط تو دین و اخلاق نیست، درسته؟ مثل اینکه تو علم هم حرفای عجیب غریب داره. بله، البته ما اینجا فقط داریم گزارش میدیم چی تو این منابع هست، نمیخوایم تایید یا رد کنیم. خب حتما فقط مرور میکنیم. مثلا میگه نور 3 حالت داره، نه فقط موج و ذره. یه حالت سومی هم هست که بهش میگه حافظه فوتون. حافظه فوتون یعنی چی؟ یعنی فوتون ها اطلاعات مسیرشون رو تو خودشون نگه میدارن. و این ایده به نظر نویسنده کل سفرهای فضایی رو میبره زیر سوال. چون شاید بشه اطلاعات یک کهکشان دور رو از فوتونش خوند، دیگه نیازی به سفر نباشه. وای، این دیگه خیلی تخیلی به نظر میاد. آره، خب دیدگاه‌های خاص خودشه. یا مثلا میگه نیروهای بنیادی کوانتوم که الان علم میگه 4 تاست. بله، گرانش، الکترومغناطیس، هسته‌ای قوی و ضعیف. ایشون معتقد 5 تاست. پنجمی چیه؟
حالا جزئیاتش تو این بخشا نیومده، ولی اصل حرف اینه که حتی پایه‌های علم فیزیک رو هم به چالش میکشه. خب اینا به خودی خود خیلی جسورانه است، ولی ظاهراً از این هم فراتر میره، نه؟ میره سراغ خود باورهای ریشه‌ای دینی. اونجا دیگه انگار هدف فقط شوک وارد کردنه. دقیقاً. و باز باید تأکید کنیم اینا فرضیه‌هاییه که مطرح میکنه برای فکر کردن، برای ایجاد سوال، نه اینکه بگه من به اینا رسیدم و همینه. درسته. مثل چی؟ مثلا این سوال تکان دهنده، چه میشود اگر بگویم در تمام مدت حق با شیطان بوده و نه خدا؟ یا خدا. این دیگه، این واقعا آدمو میخکوب میکنه. بله، یا این فرضیه که نکنه جای خدا و شیطان تو روایت‌ها عوض شده، نکنه پیامبران را اصلا شیطان فرستاده بوده برای نجات ما از دست اون خدای سختگیر. یعنی یه وارونگی کامل در روایت؟ یه همچین چیزی. یا حتی این ایده که شاید کارایی که ما گناه میدونیم، مثل نمیدونم شرابخواری یا بعضی روابط، اصلا خواسته اون خالق اصلی بوده. بعد به اون شعر سعدی هم اشاره میکنه، درسته؟ آره، از زبون شیطان که میگه که ای نیکبخت، این نه شکل من است ولیکن قلم در کف دشمن است. یعنی میخواد بگه تاریخ رو رقیب نوشته، معلومه منو بد نشون میده. خب پس تمام این ایده های خیلی خیلی رادیکال در نهایت به چی میخوان برسن؟ همون ریستارت. دقیقاً. هدف نهایی تشویق به اینه که کورکورانه چیزی رو قبول نکنیم، خودمون فکر کنیم، خردورزی کنیم، خودمون رو بشناسیم، اون خدا و شیطان درون خودمون رو بشناسیم و بعد به یه درکی برسیم. خب پس اگه بخوام یه جمع‌بندی کنیم برای شما که گوش میدید، این منابعی که بررسی کردیم واقعاً یه جور چالش فکریه. از اینکه اصلا چرا کتاب میخونیم شروع میکنه، میرسه به خوب و بد و بعد حتی به اساس داستان آفرینش و خدا و شیطان. و پیام اصلیش همینه. شاید لازم یه ریستارت بکنیم. دکمه ریستارت ذهنمون رو بزنیم و سوالای خیلی پایه‌ای رو دوباره از خودمون بپرسیم. یه جور خونه تکونی فکری اساسی. دقیقاً. و شاید بشه به عنوان یه فکر نهایی برای شما این سوال رو گذاشت که وقتی میبینیم چیزایی که فکر میکردیم خیلی محکمه، چه تو علم، چه تو دین، چه فلسفه، اینجوری میتونه زیر سوال بره؟ شما تو کدوم بخش از باورها یا دانش شخصی خودتون که خیلی هم بهش مطمئن بودید میتونید یه ریستارت کوچولو رو کلید بزنید، یه بازنگری بکنید و ببینید اون پیش‌فرضا هنوزم پابرجاست یا نه؟ سوال خیلی خوبیه برای فکر کردن. خب امیدواریم این بررسی براتون جالب بوده باشه. امیدوارم. خیلی ممنون که همراه بودید. بدرود. تا بررسی بعدی، خدا نگهدار. سلام به شما. امروز با هم یه نگاهی میندازیم به بخشایی از کتاب منشأ آدم جلد اول نوشته سید محمد حسینی. سلام. بله، کتابی که سعی داره به یکی از اون سوالای خیلی خیلی قدیمی بشر جواب بده. دقیقاً همون سوال معروف، ما از کجا اومدیم؟ البته نویسنده یادآوری میکنه که این فقط یه سوال نیست، کنارش 3 سوال پایه‌ای دیگه هم هست. آها، یعنی برای چی اومدیم؟ کجا میریم و سرنوشتمون چی میشه؟ درسته؟ همینطوره. خیلی شبیه همون دغدغه‌ای که مولانا توی اون شعر معروفش مطرح میکنه. از کجا آمدنم بهره چه بود؟ خب و متن از همون اول 2 پاسخ اصلی و خب متضاد رو معرفی میکنه به این سوالا. آره، از یه طرف میگه ماده‌گراها هستن یا همون آتئیست ها که به نظرشون ماده همیشه بوده و خواهد بود، یعنی ازلی و ابدیه و آفرینش هم کاملا تصادفی بوده، هدفی هم پشتش نیست. و در مقابلشون خداباوران یا تئیست ها قرار دارن. بله، که به یه خالق معتقدن، خالقی که همه چیز از جمله ما رو با یه هدف مشخصی آفریده. ولی جالبه که نویسنده فقط این 2 دیدگاه رو نمیگه و رد بشه. سریع میره سراغ اون درگیری همیشگی بینشون. آها، و یه سوال خیلی مهم میپرسه. چی؟ میپرسه نکنه حقیقت اصلاً پیش هیچ کدوم نباشه؟ نکنه هر 2 گروه راه رو اشتباه رفته باشن؟ اینجاست که بحث به نظرم جذاب میشه. نویسنده اینجا از شعر حافظ کمک میگیره، نه؟ دقیقاً. جنگ 72 ملت همه را عذر بنه چون ندیدند حقیقت ره افسانه زدند. یعنی شاید هیچ کدوم کل حقیقت رو نمیبینن. و برای توضیح این موضوع اون تمثیل فوق‌العاده مولوی رو میاره. فیل در تاریکی. آها، که هر کسی دست میکشید به یه جای فیل و فکر میکرد کلش همونه. یکی میگفت ستونه، یکی میگفت باد بزن. بله. نویسنده میگه مشکل اصلی این وسط نبود نوره.
یعنی شناخت و معرفت کامل. و خب همین نبود نوره که زمینه رو آماده میکنه برای معرفی راه سوم. راه سوم یعنی چی؟ نویسنده بهش میگه راه 73 و اون راه عرفانه. عرفان به عنوان راه حل؟ بله، متن ادعا میکنه که عرفان میتونه جواب کاملتری به اون سوالای اساسی بده و شاید، فقط شاید، بتونه بین این دو گروهی که همیشه در جنگن یه جور آشتی برقرار کنه. مثل اون چراغایی که توی داستان فیل اگه روشن میشد. دقیقاً، همه میدیدن که اون یه فیله، نه ستون یا بادبزن. عرفان مثل اون چراغ عمل میکنه به ادعای متن. خب ایده جالبیه. حالا ببینیم نقد نویسنده به اون دو گروه اصلی چیه. اول از خداباوران شروع کنیم. ایراد اصلی چیه از نظر نویسنده؟ ببینید، نقد اصلی به خداباوران اینه که خب معمولاً برای اثبات وجود خدا دلیل خیلی محکمی، یعنی دلیل عقلی یا تجربی ارائه نمیدن. بیشتر بحث ایمانه، نه؟ همینطوره. میگن اول ایمان بیار، بعدن خدا رو میبینی و درک میکنی. نویسنده این رو تشبیه میکنه به این که یکی بگه من اول عاشق میشم، بعدم میرم ببینم معشوقم کیه. خب این تشبیه جالبیه. یعنی نتیجه میگیره خدای اونها بیشتر خیالی به نظر میرسه، چون بر اساس دیدن و تجربه نیست. اما عرفان برعکسه، میگه اول ببین، اول تجربه کن، بعد ایمان بیار. پس چالش اصلی خداباوران از دید این متن همون درخواست ایمان بدون مشاهده است. خب حالا بریم سراغ آتئیست ها. نقد به اونا چیه؟ نقد به آتئیست ها هم از یه زاویه دیگه جالبه. متن میگه اونها هم نمیتونن به طور قطعی و علمی بگن خدا نیست. چرا نمیتونن؟ چون دانش ما محدوده، هر چقدرم که پیشرفت کرده باشیم. نویسنده میپرسه مگه شما همه جای هستی رو گشتی؟ تمام کهکشان‌ها، تمام ابعاد ممکن، اون ور سیاهچاله رو دیدی؟ خب نه، معلومه که نه. پس چطور میشه با این قطعیت گفت نیست؟ نویسنده معتقد این انکار مطلق با توجه به محدودیت دانش ما خودش یه جورایی غیر علمی محسوب میشه. باز هم مثل همون داستان فیله انگار. دقیقاً، مثل کسی که فلت خرطوم رو لمس کرده و نتیجه گرفته فیل فقط یه لوله دراز و تمام. پس به نظر نویسنده هر دو گروه یه جورایی توی اون تاریکی گیر افتادن. یکی با تکیه بر ایمان ندیده، اون یکی با انکار نادیده گرفتن نادیده ها. بله، و نکته مهم اینه که نویسنده فقط نقد نمی‌کنه. قول میده که توی فصلهای بعدی کتابش نشون بده چرا مشخصاً در مورد سرمنشأ حیات دیدگاه هر دو گروه اشتباهه. آها، پس بحث ادامه داره و تخصصی تر هم میشه. همینطوره. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی خیلی سریع بکنیم، این منبع میگه آقا هم جوابهای سنتی خداباورها هم جوابهای آتئیست‌ها به اون سوالای بزرگ احتمالاً کامل نیستن. شاید حتی اشتباه باشن و به جاش عرفان رو مطرح میکنه به عنوان یه راه متفاوت. یه راه بالقوه کاملتر، راهی که شاید ما رو از این دوگانگی همیشگی فراتر ببره. و به عنوان نکته آخر برای تأمل شما شنوندگان، به این فکر کنید که نویسنده وعده داده استدلال کنه چرا هر دو گروه در قاره پیدایش حیات اشتباه میکنن. این ما رو دوباره برمیگردونه به همون سوال اول، از کجا آمده ایم؟ اما این بار شاید با یه نگاه جدید. آیا جواب واقعاً توی همون راه 73 یعنی عرفان هست؟ سوالیه که ظاهراً ادامه کتاب قرار بیشتر بهش بپردازه.